الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله إيمانا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران عزیز، اهل توحید، بارک الله فیکم. باذن الله سبحانه و تعالی این حلقه دوم از شناخت خوارج و کشف شبهات اونهاست. در این حلقه ان شاء الله به موضوع داخل می شویم و اولین چیزی که ما می آموزیم این است که خوارج گفته که ها را میگن. خوارج مصدر ریشه از خرج یخرج خوارج، خرج برآمد، یخرج می براید. خوارج برآمده ها، خارج شده ها یا خارج شونده و غیره. این در لغت است، اما در اصطلاح علما بعد از اینکه خوارج برآمد و عقیدهش و رویشش ظاهر شد، علما حیات و فعالیت خوارج را دیدند و نام خوارج را گذاشتند که الخوارج هم فرقه من الفرق الاسلاميه التي تكفر بالكبائر وترى الخروج على ائمه العدل من المسلمين وتخرج عن اهل الحق وجماعه المسلمين وتكفيرهم. خوارج این یک فرقه از فرقه های اسلامی هست که به گناه کبیره مسلمان ها را تکفیر می کند، یک، و اعتقاد دارد به خروج کردن به امام های عدل از مسلمان ها، یعنی خلیفه های مسلمانی که عادل هستند، مسلمان هستند، حکم به حکم الله رسول می کنند. خوارج ها به همون هم خروج می کنند و از اهل حق و جماعت مسلمین و از حق خارج شده، خودشان یک جماعت خود را ساخته و مسلمان ها را بالعموم تکفیر می کنند. انا همین ها را خوارج گفته می شود. بعضی ها میگن که چرا شما خوارج را فرقه من فرق الاسلامیه گفتید، فرقه از فرقه های اسلامی گفتید، اینها که اهل بدعت هستند. بله، بارک الله فیکم، خوارج ها اهل بدعت هستند، اما خوارج ها را که در زمان علی رضی الله عنه بودند یگان نفری تکفیر نکرد. حتی خود علی رضی الله عنه اون خوارج های در زمان خودشون بوده رو تکفیر نکرد. این البته خوارجی که حالا ما بیان کردیم این بیان خوارج قدیم است، اما اگر شما خوارج های امروزه را شما اگر بخواید که بشناسید، عیناً البته امروزه خوارج ها بعضی از قسمش تکفیر به گناه کبیره میکند، اما قسمی دیگرش تکفیر به گناه کبیره نمیکند. این صفتی تکفیر کردن به گناه کبیره به قسمی از خوارج ها راست می آید و به قسم دیگری از خوارج ها تکفیر کردن به گناه کبیره این صفت راست نمی آید. امروز خوارج ها هست که به گناه کبیره تکفیر نمیکنند و امروز خوارج ها هست که به امام های عدل، پادشاهایی که به حکم الله رسول حکم میکنند، به اینها خروج نمیکنند. ولی امروز خوارج ها تکفیر بالعموم میکنند، یعنی مردم را بالعموم تکفیر میکنند. یک، نماز را و دیگر علامت های اسلامی را، شعار اسلام را علامت اسلامی نمیدانند، علامت برای اسلام نمیدانند، یعنی گفتن شهادتین و نماز خواندن اینها را علامت مسلمانی نمیدانند. دو، تکفیر رو بالتسلسل میکنند. سه، این است علامت امروزه خوارج های جدود. دیگر علامت ها و شبهات اینها را در آینده در جای خودشون بیان میکنند. بارک الله فیکم. انا این است معنای خوارج و کی بودن خوارج به شما فهم شد. سبب خوارج نامگذاری کردن انا همین ها، چرا اینها را ما خوارج نامگذار کردیم؟ نه فقط ما، در زمان صحابه علی و پیش از زمان صحابه رسول الله صلی الله علیه و سلم اینها را خوارج نامگذاری کرد. چرا؟ برای آن که اینها خروج کردند به امام عدل، خلیفه عادل، به صحابه علی رضی الله عنه خاص، و این چنین خروج کردند به جماعت مسلمین. اینها از اعتقاد جماعت مسلمان ها خودشون جدا کردند، اعتقادی باطل ساختند و در اول خروج کردند به حضرت علی رضی الله عنه. برای همین اینها خوارج نامیده شدند.
ضد حضرت علی بر آمدند و خودشون از عامه مسلمان ها جدا کردند. یک جماعتی که 6000 نفر بودند و در روایت 12000 نفر بودند، بالاخره از سبب خروجشون خوارج نامگذاری کرده شدند. خوارج نمین است که خروج کرده ها، خارج شده ها از چی؟ از جماعت مسلمان ها و خارج شده ها از این چنین چی؟ خروج کرده ها بر علی، بر ضد علی، به ضد حکومت علی. علی را تکفیر کردند و به علی رضی الله عنه خروج کردند. اینجا یک مسئله هست، اینجا سه فرقه هست که ما باید فهمیم: خوارج، بوغات و کسانی که خروج به ائمه جور و ظلم میکنند. خوارج این یک مذهبی غلات تکفیری، کسانی که به امام های عدل و خلیفه های مسلمان ها خروج میکنند. خوارج این یک فرقه ضال و مضل و مبتدی، در اصلش حتی قسم از خوارج ها به کفر اکبر واقع شده و تکفیر شدند. این خوارج. بوغات اینها یگان فرقه نیست، یگان مذهب نیست. بوغات این همان مسلمان هایی که خطا کردند و به سبب اجتهاد یا یگان به سبب اجتهاد خطا کرده به کسی بغی کردند یا گفتیم خروج کردند، اینها رو بوغات گفته میشد. اینها خوارج نیست. بوغات خوارج نیست. اما سومین گروه، کسانی که خروج میکنند به امام های جور. امام جور گفته پادشاه های جور، ظلم، پادشاه های ظالم را امام الجور میگن. به اینها خروج کردن را خوارجی گفته نمیشود. خوب دقت بدید. خیلی که مدخلی ها یک عقیده دارد. مدخلی ها عقیده همین است که هر حاکمی را که تو تنقید کردی یا به ضد او خروج شدی تو رو خوارج میگن. این مدخلی های مشرک فرق گذاشته نمیتوانند که یک حاکم یک چند حالت خودش دارد. حاکم اگر مسلمان باشد که به حکم الله و رسول حکم کند، یعنی یک رئیس، یک پادشاه به حکم الله و رسول حکم کند، عادل باشد، مسلمان موحد عادل باشد، به این خروج کردن خوارجی است. اما همین حاکم مسلمان باشد، نمازخوان باشد، موحد باشد، ولی ظالم باشد، موحد ظالم باشد، به این خروج کردن را علمای سلف، زیادی از علمای سلف جایز گفته. حضرت حسین خروج کرده، عبدالله ابن زبیر خروج کرده، سعید ابن جبیر خروج کرده. چقدر در زمان سلف صالح یک چندین بار، ده ها بار خروج کردند به ضد علمای جور، به ضد علمای ظلم. آیا عبدالله ابن زبیر را خوارج میگه؟ آیا سعید ابن جبیر را خوارج میگه؟ آیا حسین نبیره رسول الله صلی الله علیه و سلم، حسین ابن علی را که ضد یزید خروج کردند، آیا خوارج میگه؟ البته که خوارج نبودند، زیرا که اینها اعتقاد داشتند که اگر یک پادشاه مسلمان باشد هم، از او کفر و شرک ندیده شود هم، ولی ظلمش زیاد شود و جورش زیاد شود، در این حالت خروج کردن را جایز گفتند. و این عقیده همه در زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم، بگویم بعد از عهد رسول الله، صحابگان و تابعین این چیز بود. اما یک حادثه شد. هر باره که این صحابگان و بعد از صحابگان تابعین، سعید بن جبیر و غیره، یک چند بار تابعین یک چند بار خروج کردند به ضد پادشاه‌های جور و ظلم، هر دفعه شکست خوردند و هر دفعه مفسده، یعنی ضرر، فساد زیاد شد. این حاکمای جور ظلمشون سخت شد. مثلا حتی به عبدالله ابن زبیر هجوم کردند. عبدالله ابن زبیر که در مکه مرکزشون بود، در مسجد بودند، در به خانه الله که به کعبه پناه بردند. حتی انا همین حجاج یوسف ثقفی ظالم به خانه کعبه منجنیق زد. پروای هیچ چیزی را نمیکرد. این ظالم ها به خانه کعبه منجنیق، به منجنیق سنگ زد، خانه کعبه رو حتی کفانید و غیره.
برای همین بارک الله فیکم بعد از زمان تابعین، تبع تابعین، اتباع و تبع تابعین، وقت دیدن که از این خروج کردن ها که شرعا این گناه نیست، ولی در تجربه دیدن که فقط شکست و فقط ضرر آمده شده است، اجماع کردن که به ائمه جور هم به ظلمی که از این امام های جور کرده می شود، امام هایی که کافر نیست، بار دیگر میگم این امام ها یا این پادشاه ها کافر نیستند، شرک اکبر کفر اکبر از اینها دیده نشد، نماز خوانند، ولی که جور و ظلم از اینها دیده می شود، خروج کردن را به اجماع گفتن درست نیست، نکنید، مفسدیش ضررش زیادتر است. اما سیوم نمود امام، ما حالا امام عادل را گفتیم، امام جور را گفتیم، سومین نمود امام، امامی که این امام کافر است، رئیسی که رئیس یک منطقه، یا که بگویم امامی که یا حالا میگن پرزیدنت، رئیس، یا بگید پادشاه و غیره، در این عباره ها اینجا علما امام میگن این کافر است، مرتد است، یا که کافر است یا طاغوت است، کاملا به حکم غیر الله حکم میکند، حلال الله را حرام میگد، حرام را حلال میگد، نماز را. این کافر است، به این شک نیست. به این خروج کردن البته که جایز است یگان نفر شک نکرده بجز مدخلی های جهمی خوب است، به این حاکم خروج کردن شرط دارد. شرط همین است که قدرت و توانایی داشتند. اگر مسلمان های همون منطقه قدرت و توانایی دارند، خروج کردن به سرشان واجب است، خب باید خروج بکنند و به ضد این حاکم قائم شوند، بخیزند، برخیزند و این حاکم را از یک لینگش بگیرند، پرتایند به زیر پا و نابودش بکنند و در اینجا حکم الله و رسول، حکم الله را به فرموده رسول الله صلی الله علیه و سلم تطبیق کنند. این سه مورد حکم که البته مدخلی ها از جانب خوارج ها از جانب انمی سه حاکم فرقش نرفت. مدخلی ها حاکمی که طاغوت است و کفر ورزیدن به این طاغوت اصل دین است، همین طاغوتی که حاکمی که به حکم غیر الله حکم کرد، همین طاغوت را آوردند و برابر به حاکم مسلمان عادل کردند. خروج کردن را، جهاد کردن به ضد این حاکم طاغوت را کفر اکبر قریب اعلان کردند. خوارج میگن. حتی به بشار اسد خروج کرده ها را، حتی به این کفار مثلا در منطقه آسیای مرکزی که هستند خروج کردن، یا حتی بعض از دیگر منطقه عربی مصر خروج کرده را اینا خوارج میگن. این درست نیست، این باطل است. این فرقه غلو کرده، پادشاه های رئیس قسمی طاغوت ها را برابر کردند به پادشاه های عدل مسلمان. از جانب دیگر خوارج ها باشد، پادشاه های عادل را برابر به طاغوت کردند و تکفیر کردند. خوب دقت بدید، برای همین ما میگیم جهمی و خوارج دو قنات شیطان است. جهمی و خوارج دو دست سیاه شیطان است. از این طرف قنات یک شیطان لعین رجیم، این مدخلی های جهمی ها مثلا حاکم های طاغوت را برابر میکند به مسلمان ها، حاکم طاغوت را مسلمان میگوید، رد زدن را، کفر ورزیدن را کفر میداند، خوارجی میداند. از جانب دیگر خوارج ها قنات دیگری شیطان که اینها باشند والعیاذ بالله یک حاکمی که عدل است، عادل است، مسلمان است، 5 وقته نماز است، حکومتش به حکم الله و رسول اداره میشد و حکمش موافق قرآن و سنت است، این حاکم عادل را برابر به طاغوت میکنند و به این گویا که به یک طاغوت جنگ کرده ایستادند، به این میجنگند. خوارج ها در طول از روز پیداییشان تا روز آخرین روزشان که رفته، پیامبر گفتند آخری دجال معذرت خواهی میکنم، آخری خوارج ها رفته به کی پیوست میشود؟ خوارج ها آخرشون رفته رفته آهسته آهسته تا روز قیامت خوارج میشد. روزی که دجال میبرد خوارج ها به دجال پیوست میشد. والعیاذ بالله آخری خوارج پیوست شدن به دجال است و این خوارج ها تا همان روز مبارزه جاهلانه خود را به مسلمان ها، به حاکمان عادل مسلمان، اگر یک حاکمی که به حکم الله رسول حکم کند، به همون می جنگند. برای همین شما باید آماده باشید، ای مسلمان ها، ای موحدین، شما باید آماده باشید، از نظر معلومات داشته باشید که هر کجایی که در هر کجایی که یک جماعت موحدین
بیایند عقیدهشان اهل سنت به حکم الله و رسول حکم کنند، یک عده از خوارج می آیند، آنها را تکفیر می کنند، خون مالشان را حلال می کنند و با آنها می جنگند تا روز آمدن دجال. زیرا که در اساس این حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم آخر خوارج ها با نابود شدن دجال خوارج هم نابود میشه، با کشته شدن دجال خوارج ها همیش نابود میشه، زیرا که آخرین خوارج ها به دجال پیوست میکنه. انا این است که باید فرق اینها را شما باید بدانید. بارک الله فیک. انا اکنون این یک نکته بود که ما به شما بیان کردیم. نکته دیگر، حدیث هایی که در حق خوارج ها وارد شده. علما میگویند از رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیثی که ثابت است و روایت سنداً مرفوعاً روایت شده است، از نظر فرقه شناسی تنها فقط در حق یک فرقه از رسول الله روایت شده ثابت است، در حق خوارج ها. اما در حق مرجئه ها از پیامبر روایت است که المرجئه یهود، المرجئه لا يرد الحوض، والقدريه مجوس هذه الامه، المرجئه یهود هذه القبله. این سخنها البته سندش به رسول الله نمیرسد و ضعیف است، اگرچه بعضی از محدثین صحیح هم گفتند، ولی قول درست و صحیح همین است که در حق مرجعه ها صحبت هایی که است، این از صحبت های سلف است. مرجعه یهودی این امت است، قدریه ها مجوسی این امت است. مرجعه ها به حوض رسول الله وارد نمی شوند. اینها چی است؟ بارک الله فیکم، از سخن سلف است، اگرچه سندان ذکر کردند والله اعلم در سندش مشکلی دارد تا رسول الله مرفوع بودنش. اما در حق فرقه که خودی رسول الله صحبت کردن و این صحبت رسول الله هم یک صحبت مختصر نیست، یک چند مراتبه گشته و برگشته رسول الله در حق خوارج ها صحبت کردند. این قدر صحبت کردند که اگر صحبت های رسول الله را خوب بیاموزید، خوارج ها را از سخن رسول الله صلی الله علیه وسلم کاملا میآموزید. سخن رسول الله را اگر خوب به شرح و تفصیلاتش بپردازید، با به واسطه خود سخن رسول الله حقیقت خوارج را، گمراه بودن اونها را و خطر اونها را به این امت میفهمید. و البته ما در این حلقه صحبت های رسول الله را میکنیم. برای چی؟ برای اینکه اولا زیبنده ترین سخن، صادق ترین سخن، بهترین سخن در این باب سخن رسول الله است. پیش از همه باید سخن رسول الله را در باب خوارج ها فهمید و خطر خوارج ها را از زبان رسول الله فهمید. و بعد از این البته ما برای شرح پرداخت این احادیث موضوع به موضوع آهسته آهسته هر یک شبهات خوارج را ذکر کرده، اول قدیمه را و بعد از این اول خوارج قدیم را و بعد از این خوارج جدید را در اساس این احادیث به شما بیان میکنیم و به شبهات اونها جواب میگیم و حکم اونها را فرقه به فرقه، جماعه به جماعه، قدیمه و در قدیم هم اینها حروری داشتند، ازارقه داشتند و غیره، و جدید را هم که اینها چند نمود و کیها هستند بیان خواهیم کرد و حکمشان کفر است یا نیست بیان کرده خواهیم شد. اولین حدیثی که بارک الله فیکم آمده است و متفق علیه است، یعنی امام البخاری و امام مسلم رضی الله عنه روایت میکنند. در این حدیث حالا ما میبینیم که پیامبر صلی الله علیه و سلم چگونه اینها را بیان میکنه. حدیث را علی رضی الله عنه روایت میکنه. ان علی رضی الله عنه قال رسول الله صلی الله علیه و سلم یأتی فی آخر الزمان قوم حدثاء الاسنان سفهاء الاحلام يقولون من خير قول البريه يمرقون من الاسلام كما يمرق السهم من الرمية لا يجاوز إيمانهم حناجرهم فأينما لقيتموهم فاقتلوهم فإن في قتلهم أجرا لمن قتلهم يوم القيامة. متفق عليه. حديث رو امام بخاری مسلم روایت کرد.
رسول الله گفتند که روز می آید در آخر الزمان که یک قوم ظاهر می شود. یأتی فی آخر الزمان، در آخر الزمان یک قوم می آید. در آخر الزمان یک قوم می آید. حدثاء الاسنان، اینها کسانی هستند که حدثاء الاسنان بسیارتر انمین حدثاء الاسنان را بسیاری ها به معنای جوان ها یند می فهمند. اما علما گفتند که علم ندارند، از منهج رسول الله گذاشته بیخبرند. حدیث الاسنان یعنی نو از اسلام خبردار شده ایستادند، نو به اسلام داخل شده ایستادند. و حدیث الاسنان این دلالت نمی کند که همه خوارج باید جوان باشند، یک. و این دلالت نمی کند که جوان بودن این خوارج بودن است و انسان جوان نباید کتاب نویسد، نباید امر معروف کند، نباید مبارزه کند، نباید در جهاد باشد یا نباید در حق باشد. این به این دلالت نمی کند. بلکه شما به صحابگان نظر بکنید، صحابگان همه جوان بودند و قرآن خودش جوانها را یک فضیلت ایمانداری اونها گفته. حضرت ابراهیم را الله سبحانه و تعالی بیان میکند که مشرکین میگفتند که فتن یقال له ابراهیم، این یک جوان است که ابراهیم در سن 18 سالگیشون، در سن 16 سالگیشون بت‌ها را شکسته بودند، تنها خودشون مبارزه بردند با یک حاکم طاغوت. آیا همینجا کسی گفته میتواند که ابراهیم جوان بودند؟ سن سال 16 ساله این یک جوان است، این یک خوارج است والعیاذ بالله. کسی سخن نگوید کافر است. در منهج حق باشید، شما 15 ساله باشید، 16 ساله باشید، چند ساله نباشید، شما در حق هستید. در حق سن سال اعتبار ندارد. حضرت عمر ابن الخطاب رضی الله عنه عبدالله ابن عباس را به نزد کبار صحابه، پیرهای صحابه داخل میکردند. عبدالله ابن عباس را مسئله میپرسیدند. در بین کبار عبدالله ابن عباس یک جوان 15-16 ساله صحبت میکرد. هیچ کسی عبدالله ابن عباس را، مفسر قرآن را، نگفت که این یک خوارج است، جوان است. حضرت علی در جنگ بدر 20 ساله بودند یا چند ساله بودند؟ بله 20 ساله بودند، 18-20 ساله بودند. معاذ و عواز یک جوانهایی که 16 ساله 17 ساله بود. برای همین از همین حدیث قوم حدثاء الاسنان، همین جمله حدیث را جهمی ها گرفتند و اهل سنت را، جوانان اهل سنت را که مشغول به دعوتن و به نصرت دین الله هستن خوارج میگن این حالا جوان است. حالا مثلا ما رو هم در اساس جوان بودنمون ما رو هم خوارج میگن. ما که هیچ کار خروج به کسی نکردیم، عقیده من رو خوارج میگن، میگن جوان است. حالا که ما جوان نیستیم، ما به سن 40 ساله رسیدیم، کجای ما جوانی است؟ البته از نظر جوان گوید میشه 40 ساله ها رو هم کمی غمگین نکنیم، اما او جوانی که در این حدیث آمده این چنین جوانی نیست. مقصد سخن همین است که سخن را کوتاه بکنیم. جوان بودن و در حق بودن، جوان بودن نصرت دادن حق، این خوارجی نیست. صفت خوارج را مطلق جوانی گفتن و هر جوان را خوارج گفتن، این منهج جهم ابن صفوان است، منهج این قبوری خبثا است. بلکه حدثاء الاسنان اگر شما بگید که جوانند، جوانهای بی علمند، زیرا که سفهاء الاحلام یعنی جوانهایی که نو از اسلام میخوان خبردار شوند اما هیچ چیزی را نمیدانند. قوم حدثاء الاسنان یعنی دندانهایشون نو برآمده ایستاد است. برای همین علما گفتند که این معنای جوان را میده. اگرچه قسمی از علما گفتند که اینها خوارج اگر جوان نباشد هم خوارج است. بناگاه نشود که یک خوارج پیر بیاید، این خوارج پیر را نه این جوان نیست، این از این عبارت که خوارج نیست نگو. حدثاء الاسنان را برای همین قسمی از علما گفتند که اینها از علم منهج بوی ندارد، علم ندارد، به علم است، بزرگش هم کوچکش هم. البته خوارج که همیش جوان نیست، خوارج های پیر هم بودند، خوارج هایی که کلان سال هم بودند و تا امروز هستند، اما علم ندارند. خوارج های پیر یا خوارج های جوان هر دوشم حدثاء الاسنان است.
هر دوشم در فهمیدن اسلام نو دندان برآورده است. در فهمیدن اسلام خوارجی پیر و خوارجی جوان هر دویش به مانند کودک است. کودکی که علم از قرآن و سنت ندارد، کودکی که نو دندان میبرارد، خوارج ها هم در نزد قرآن و سنت به مانند کودک هستند، دندانهایشان نو برآمده ایستاده است. یعنی خوارج خواه پیر باشد خواه جوان باشد، اینها نسبت قرآن و سنت علم ندارند، به مانند کودک نو دندان نو علم فهمیده ایستاده، به علم. و اکثر خوارج ها ناگفته نماند که جوان است. خون ریزانیدن، به فتنه ها گرفتار شدن. برای همین هم قسم از علما گفتند که اینجا حدثاء الاسنان از باب اغلبیت گفته شد. اغلبیت یعنی اغلب خوارج ها جوان هایی که نو دندان پره کردند، یعنی بتگ 20 و 25 انمین سن سالها حتی به 20 ساله نرسیده، اینها بسیار خوارج شدند. و سفهاء الاحلام، سفها، سفه کی از سفه؟ سفه کسی که علم ندارد. و ما یرغب عن ملت ابراهیم الا من سفه نفسه. سفه بے فراست میگن در زبان تاجیکی، فارسی تاجیکی، بے فراست یعنی کسانی که خیلی مردمی بے حکمت، بے علم، بے منهج، از منهج رسول الله دور و بے فراست، بے عقل. سفه، سفه را بے تمیز و احمق میگن. یعنی جهلا از دین الله، بے فراست ها در دین الله، جوان های بے فراست در دین، علم نداشته ها از منهج، از قرآن و سنت اصلا فهمش بے خبر است. یقولون من خیر قول البریه، همین خوارج ها میگویند از سخنی خیر، از سخنی که یقولون من خیر قول بریه، از بهترین سخنهای بریه. بهترین بشریت که است؟ از سخنهای پیامبر صلی الله علیه و سلم. خوارج هایی که جوان است یا که علم ندارد و سفه جاهل است و بی‌تمیز و بی‌فراست است، سخنهای پیامبر میگوید. اما اینها یمرقون من الاسلام، یمرق، مرق، پریدن، از اسلام پریدند، از اسلام بیرون شدند، پریده برفتگی هستند. کما یمرق السهم من الرمیه، چگونه که تیر کمان از کمان میپرد، یمرق السهم، چگونه که میپرد تیر از کمان. مثلا تیر رو به کمان مونده میکشی و سرد میدهی، تیر از کمان پرواز کرده میرود زود. این چنین خوارج ها از دایره اسلام به مانند تیر که از کمان پرید، خوارج ها از اسلام برآمد. لا یجاوز ایمانهم حناجرهم، ایمان خوارج ها ان همین حلقومشان را نگذاشته است. یعنی معنای سخن پیامبر چی است؟ یعنی اینها حدیث میگویند، قرآن میخوانند، ایمان آوردند، اما ایمانشان در زبانشان است، از همین حلقومشان ایمانشان به قلبشان نرفته است، یعنی در قلب ایمان ندارند. این سخن رسول الله صلی الله علیه و سلم به همین روزه خوارج ها راست میاد. امروزه خوارج ها را ببینید، آیت میگوید، حدیث میگوید، اما از یک جانب نظر میکرد که همراهی جهمی است، تمام مسلمان ها را تکفیر، خودش را تکفیر، به همیشه در حالت شبهه وجود دارد، در قلبش ایمان نیست. اگر در قلبش یقینا ایمان به وجود می آمد، او شک نمی کرد. در حقیقت رسول الله صلی الله علیه و صادق المصدوق هستند، راست گفتند که خوارج ها ایمانش در زبانش است، از همین زبانش به دلش نمی رود، حالان که من شما میدانیم که اصل ایمان در قلب است. فاینما لقیتموهم فاقتلوهم، رسول الله گفتند که ای مسلمان ها، هر کجایی که شما همین خوارج ها را دیدید بکشید، زیرا که گفتند در کشتن ان همین خوارج ها اجر است، به کسی که خوارج ها را میکشد در روز قیامت اجر میگیرد. متفق علیه. البته معنای این حدیث را
از پیش خود گرفته، یک نفر را از پیش خود خوارج گفته، از پیش خود تکفیر کرده، قتل کردن درست نیست. خوارج گفته همون خوارج را گفته می شود که رسول الله گفتند و صحابگان به مانند علی رضی الله عنه بعد از این بینها جنگیدند. اما افسوس که ناگفته نماند. امروز یک خوارج دیگر است. امروز خوارج ها خیلی خطرناک است. امروز دو نمود خوارج است. یک نمود خوارجی که تکفیریه که همه را تکفیر میکند، یک نمود دیگر خوارجی که فقط اهل سنت را تکفیر میکند. مثلا اشعری ها خوارج است، ماتریدی ها خوارج است، صوفی های قبوری خوارج است، حزبی ها خوارج است. اینها اهل سنت تکفیر میکنند و یک باره میکشند. صوفی ها را ببینید، اهل سنت تکفیر میکنند و یک باره بعد از این قتلش میکنند. اینها هم خوارجند. لیکن اهل سنت را خوارج گفته از پیش خودشان حکم میکنند. قبوری ها اخذهم الله قبحهم الله، اهل سنت را خوارج میگویند و بعد از این یک باره اهل سنت را حکم قتل داده میکشند. به مانند این که در زمان نبیرگان، در زمان حکومت دولت الاسلامیه که محمد بن عبدالوهاب ساخته بودند، بعد از وفات محمد بن عبدالوهاب رحمه الله این دولت صوفیگی قبوری هجوم کرد و نبیرگان حضرت شیخ الاسلام محمد بن عبدالوهاب را خوارج گفته به قتل رساند. به منجنیق شنونیده، به سنگ زده، کفانیده میکشت. و البته این عمل باطل است. اهل سنت را خوارج گفته کشتن این باطل است. نمی خودش خوارجی است. رافضه ها خودش خوارج است. از نظر تکفیر به امت خروج کرده، اهل سنت تکفیر کرده، حکم قتل میدید. امروزه یک قسم خوارج، قبوری ها، این خبثای جهمی ها اهل سنت را مجسمه میگویند و تکفیر میکنند. سلفی میگند و تکفیر میکنند و بعد از این حکم قتل میدید. رافضه ها و قبوری ها، اشعری ها چقدر علمای اهل سنت را، طالب علمای اهل سنت را به قتل رسانیدند. اینا هم خوارجند. خوارج ها در این زمان ما دو نمود خوارج است که ما بیان میکنیم. این بود یک حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم. حدیث دوم، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن که قال رسول الله صلی الله علیه و سلم، از خوارج میگن یقتلون اهل الاسلام و یدعون اهل الاوثان. خوارج ها کسانی هستند که میکشند، به قتل میرسانند اهل اسلام را و ترک میکنند و کار ندارند به اهل اوثان، به مشرکین. یعنی به مشرکین کار ندارند، به بت پرستا کار ندارند. مشرکین را برادر میگویند، مسلمان میگویند، به مشرکین اهل امن و امان میدهند. اما اهل اسلام را، موحدین و مسلمین را میکشند. خوارج ها برای همین اگر نظر بکنید از روز پیدایششون که در زمان علی رضی الله عنه پیدا شدند تا امروز همه نمود خوارج ها فقط و فقط به مسلمان ها جنگیده اند، به حکومت های مسلمانی جنگیده است. یگان نفر از خوارج ها، یگان جماعت خوارج به شرک، به کفر، به مشرکین، به کفار، به یهود، به نصارا، به قبوری ها جنگ کردگی نیست. یگان مراتبه. اول این خوارج ها به پیامبر طعنه زد. ای پیامبر گفت اعدل فانک لم تعدل، ای پیامبر عدل کن، تو عدل نکردی. گفته به پیامبر طعنه زد. جد خوارج ها. و بعد از این جماعت خوارج های مذهبی خوارجی پیدا شده در زمان علی به حضرت علی هجوم کرد. حضرت علی را به قتل رساندند. عبدالرحمن بن ملجم خوارج تقربا الی الله، به خاطر الله گفته حضرت علی را به قتل رساند. حضرت علی را قتل کرده خرسند میشدند. الله اکبر، ما کشتیم حضرت علی را، اجر گرفتیم گفت. و بعد از این که حضرت علی را وفات شهید شدند، به حضرت معاویه، به عمرو بن العاص و بعد از این فقط به مسلمان ها. امروز هم خوارج ها دو طایفه را بینید. خوارج هایی که از قبوری است، رافضه، صوفی، ماتریدی، اشعری، حزبی، اینها اهل سنت را میقپند، محکم میکنند، به قتل میرسانند، میکشند. از طرف دیگر این خوارج های دیگرش که جوان هایی که خودشون با اینا اهل سنت میگن، با تکفیر میکنند علما و طالب علم اهل سنت.
عیناً به همین حدیث پیامبر گفته که صفتی از همه بزرگترین خوارجی که امروز میبینید همین است که پیامبر گفتند یقتلون اهل الاسلام. خوارج ها همون کسانی هستند که اهل اسلام میکشند، مسلمان ها به رد میزنند، توحید رد میکنند، موحدین میکشند، اما مشرکین به عذر میدهند. مشرکین مسلمان میگن، مشرکین برادر میگن، به مشرکین هرگز هیچ کار نمیکنند. مشرکین در امن و امان هستند، اما موحدین این خوارج ها میکشند. این یکی از بزرگترین صفت خوارج که انا همین صفت به بالای انا همین صوفی های قبوری، رافضه ها، حزبی ها، اشاعره ماتریدی ها به خوارج بودن اینها دلالت میکنه که فقط اهل سنت اینها مجوسی گفته یا بگیم مجسمه گفته یا اهل سنت را والعیاذ بالله سلفی یا وهابی گفته میکشن. و بدترین حالت خود شما میدانید که چقدر علمای اهل سنت را قبوری ها کشتن، به بالاش کسلات تریخته و این کرده و آن کرده و ترمه کرده میکشن. از جانب دیگر این جوانهایی که 4-5 شوجه هایی که برآمده و خودشون رو چی میگن؟ اهل سنت هستیم، پیروان سلف صالح هستیم، شب و روز فقط مسلمان ها رو تکفیر کردن و حکم قتل اونها رو دادن است. الله المستعان. این حدیث هم متفق علیه است. بارک الله فیکم. و در بعض از الفاظ حدیث ابی سعید الخدری هم آمده که در آنده با بیان میکنم. حدیث سعید ابی سعید الخدری را که درازتر است و در درونش هست. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند حدیث سوم در حق خوارجا: شر الخلق والخلیقه. خیلی که از ابو ذر رضی الله عنه امام مسلم روایت کردند، در صحیح مسلم آمده است: شر الخلق والخلیقه. بدترین خلق در روی زمین خوارجا است. سبحان الله. در روایت دیگری که طبرانی روایت میکند آمده است که رسول الله میگن شر قتل تحت ادیم السماء. بدترین کشته شده ها در زیر انمین آسمان انمین خوارجا هستند. این سخنهای رسول الله را خوب دقت بکنید، خیلی دقت بکنید. خوارجین بدترین انسان ها هستند، بدترین کشته شده ها هستند، بدترین انسان ها گفتند خلق هستند. برای چی؟ برای که این خوارج ها غیر از مسلمان ها را کشتن، خون مال مسلمان را حلال گفتن، یک حکومتی که به حکم الله رسول حکم کرد همین نابود کردن، یک دستی شیطان شدن و پیش از یهود و نصارا خود مسلمان ها را نابود کردن دیگه خدمت نیست. خدمتشان همین بزرگترین ضربه به اسلام از درون اسلام. حدیث ابو سعید الخدری را که متفق علیه است حالا با شما بیان میکنم که عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يخرج فيكم قوم تحقرون صلاتكم مع صلاتهم وصيامكم مع صيامهم وأعمالكم مع أعمالهم يقرؤون القرآن ولا يجاوز حناجرهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية تنظر في النصل فلا ترى شيئا ثم تنظر في القدر فلا ترى شيئا ثم تنظر في الريش فلا ترى شيئا وتتمارى في الفوق. متفق عليه. از ابی سعید الخدری رضی الله عنه روایت است که گفت رسول الله صلی الله علیه و سلم را شنیدم که میگفتند که از شما ای مسلمانان، فیکم یعنی از شما، یک قوم خارج می شود، یک قوم از درون شما بیرون می شود و از درون جماعت مسلمان ها بیرون شده از مسلمان ها خارج می شود. ببینید پیامبر گفتند یخرج فیکم، خارج می شود در شما، از درون شما یک جماعت خارج می شود. به وجود می آید که اینها یک قومی است که نماز شما در پیش نماز اونها هیچ است. نمازهایتان را در نزد نمازهای این جماعت خارج شده ناچیز حساب میکنید. خیلی نماز را زیاد میخوانند. روزداری شما در نزد روزداری اینها هیچ است. عملهای شما در نزد عملهای اینها ناچیز است. قرآن را میخوانند ولی این قرآن خواندهشون از همین حنجرهایشون نمی رود. ما در حدیثی بالا متفق علیه گفتیم که لا یجاوز ایمانهم حناجرهم، ایمانشون از حلقمشون نمیگذرد.
یعنی فقط زبانی است، زبانی، فقط گپ در دهان. دل فساد است، قلب فساد است. در اینجا میگن که اینها قرآن میخوانند ولی قرآن خوندهشان از همین حنجره هایشان پایان نمی رود. حنجره را میدانید که در همین بین حلقوم است. معنای این سخن پیامبر این است که قرآن میخوانند اما نمیفهمند. قرآن زیبا تلاوت میکنند به تجوید اما معنای قرآن را خطا میفهمند. قرآن به دلشان نمی رود زیرا که فهم از قلب است. میدونید بله، فهم عملی قلب است. علم، فهم، علم این قول قلب است، فهم عملی قلب است. فکر، تفکر کردن، اندیشه کردن، عقل کردن، تفکر کردن، اینها همش عملی قلب است. قلب تفکر میکند، عقل در قلب است. یعقلون، قلب عقل میکند، فکر میکند، اندیشه میکند. علم قول قلب است. انا کنون خوارج ها باشند قرآن قرائت میکنند اما نمیفهمند، اما تفکر کرده، تأمل کرده، اندیشه کرده نمیتوانند، زیرا که از حلقومشون خنجره هایشون به پایان نمیرند. حنجرشون از همین گردنشون به پایان نمیرند. اما اهل سنت کی هستند؟ یعنی سلف صالح قرآن میخوانند، به قلبشون میفهمند، تفکر میکنند. خوارج ها قرآن میخوانند نمیفهمند. فرق نمین است. یمرقون من الدین، از دین بیرون میشوند. چگونه که تیر از کمان بیرون میشوند، تیری کمان از کمان بیرون نمیشه. بارک الله فیکم. اینها خوارجان هستند و این روایت از ابی سعید الخدری روایت است و از چند صحابه دیگر روایت است. بارک الله فیکم. و البته باز یک چند حدیث دیگر است در حق خوارج ها، حدیث های طولانی است که از انس ابن مالک است. كان في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم رجل يعجبنا تعبد و اجتهاد، آمدگی است مردی که دل گفت و غیره. حدیث های دیگری که هست در حق خوارج ها. بارک الله فیکم. وقت تنگی میکند که همش رو بگویم. به همین گفتن حدیث ابی سعید الخدری مسئله رو به پایان میرسانیم و ان شاء الله باقی مانده حدیث هایی که در حق خوارج آمده است در حلقه آینده میگیریم. و بعد از این اولین پیدایش خوارج چگونه بود، در کی بود، خوارج ها به چند قسم تقسیم شدن، حکم علما به خوارج های قدیم، آیسته آیسته خوارج قدیم را میآموزیم. وقتی که خوارج قدیم را آموخته شدیم بعد از این خوارج جدید را میآموزیم. عقیده های خوارج جدید و قدیم را قیاس میکنیم و این دو خوارج هایی که امروز هستند یا سه خوارج هایی که امروز هستند، امروز خوارج های قدیمه هم هستند. خوارج های قدیمه که بودن امروز هم هستند به مانند عبادیه. حتی خوارج ها امروز به خودشون دولت و حکومت دارند. دولت عمان که در پشت سعودی وجود دارد اینها هم دولت خوارج عبادی قاعدین هستند، قدیمه هستند. و خوارج جدودی که امروز هست همین 4-5 جوانهای تکفیری که امت را تکفیر میکنند، نماز را علامت اسلام نمیدانند، شهادتین را علامت اسلام نمیدانند، تمام مسلمان ها را تکفیر میکنند و بدون مناط تکفیر میکنند. و سومین خوارج ها این همون کسانی که اهل سنت را مجسمه گفته تکفیر میکنند، سلفی گفته تکفیر میکنند، به خاطر توحید تکفیر میکنند از رافضه قبوری ها. و درباره این خوارج ها یک به یک صحبت میکنیم و همه خوارج ها را به شما بخصوص این جوان هایی که برآمده و به خودشان شبهات دارند در همین باب ما البته صحبتمون کمی زیادتر از دیگرها و حجت های اینها را آورده جواب دادن و شبهات اینها را جواب دادن است. با همین این امروز حلقه را به پایان میرسانیم که ما به شما 5 حدیث را گفتیم و در حلقه آینده 5 حدیث دیگر میگیم درباره خوارج. با همین همه سخنهای رسول الله صلی الله علیه و سلم درباره خوارج ها به پایان میرسد و بعد از این آیسته تاریخ اونها، عقیده اونها ما با دو ادامه میدیم. سبحانك اللهم بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.